خیلی خوش آمدید. فونتامارا من اینو خیلی شاید بله ترجمه جدید عجب. شما ترجمه قدیم رو دیدید؟ من اینا رو قبل از انقلاب خوندم، یعنی اینو فونتامارا رو همونو قبلیش مال محمد قاضی بود. بعد امیرکبیر چاپ کرده بود دانشجو. خب حالا این بهتر از قاضی ترجمه کرده؟ مخاطبین خب اون چون خیلی سال تو عرصه کتاب بوده اون خیلی، ولی اینم خیلی از زمانی که ما ترجمه کردیم خیلی خوب بود. بله نان و شراب. این رو یونانی ها، این حرف یونانی هاست علیه ترک ها، ترکای عثمانی، ترکایی که در یونان در واقع حاکم بودن. تصویر خیلی قوی قشنگی رو از مظلومیت یونانی ها در مقابل ترکای عثمانی اینجا تصویر میکنه. خیلی زنده باشید فرزند نیل. از دهه اول شما از حوزه هنری گفتن نان و شراب رو عوض کنین. چی رو؟ گفته بودن اسم کتاب رو عوض کنین که شما به طنز گفته بودین که متوجه نیستم. چرا؟ خیلی خوش آمدید.